عواملی وجود داره که جلوی صعود کندالینی رو میگیره. این عوامل انقدر مهم هستن که میشه برای هر کدومشون یک ویدیو تهیه کرد. من در اینجا به طور خلاصه خدمتون عرض میکنم، ولی هر کدوماشون رو که بیشتر مورد توجهتون قرار بگیره براش حتما یک ویدیو تهیه میکنم. اولین عامل ترس از ناشناخته هاست. یعنی خیلی از شما، من تو کامنت ها دیدم که ترس دارید از بیداری کندالینی. میترسید نکنه زندگیتون تغییر فاحشی کنه. میترسید نکنه زندگیتون یک پارچه تغییر کنه. اونقدر تغییر کنه که نتونید از پسش بر بیاید. ترس از موفقیت هست. ترس از شکست هست. ترس از ارتقا هست. ترس از دست رفتن امنیت هست. شما باید ترستون رو بشناسید. ببینید چه ترسیه تو وجودتون که باعث میشه جلوی صعود ناخودآگاه کندالینی رو بگیره، یا حتی جلوی بیدار شدن چشم سوم. مثلا کسایی که میخوان چشم سومشون رو بیدار کنن میترسن که موجودات غیر ارگانیک رو ببینن، موجودات ماورایی ببینن. راجع به این موضوعات من قبلا صحبت کردم، اینجا نمیخوام به این موضوعات بپردازم. لطفا اگر راجع به این موضوعات میخواید مطالعه کنید به ویدیوهای قبلی رجوع کنید. به خصوص در ارتباط با چشم سوم باید به پلیلیست چشم سوم و تلپاتی برید، و در ارتباط با کندالینی به پلیلیست کندالینی برید. عزیزان، باید ترس خودتون رو شناسایی کنید. در عمق ناخودآگاه شما اگر ترسی وجود داشته باشه، اون ترس جلوی صعود کندالینی رو خواهد گرفت. راجع به این ترس بسیار بسیار مهمه. حتما یک ویدیو کامل خواهم ساخت، ولی برای اینجا همینقدر بس که بشینید تفکر کنید و ببینید چه ترسی دارید. آیا ترس دارید که زندگیتون دستخوش تغییرات بسیار فاحشی بشه؟ من نمیتونم بهتون بگم که نترسید. نمیتونم بهتون بگم خوبه، خودتون باید انتخاب کنید. اگر بپذیرید که تغییراتی که کندالینی باعثش میشه میتونه باعث ارتقاء زندگی شما بشه، بپذیریدش. البته گفتم همین ترس از ارتقا هم میتونه باعث جلوگیری از صعود کندالینی بشه. شاید بپرسید چطور؟ مثلا توی یک اداره رو در نظر بگیرید، یک رئیسی هست که دائما در حال فعالیته. صبح میاد جلسه داره، ظهر جلسه داره، دائما به اینجا سر بزن، به اونجا سر بزن. معاونین زیر دستش راحت نشستن، گهگاهی جلسات رو کنترل میکنن، گهگاهی یه کارایی میکنن. بعد این معاونین نگاه میکنن به میزان فعالیت رئیس. بعد میگن اگر ما جای اون بودیم از پس این میزان فعالیت بر نمی آمدیم. عزیزم، من تو ادارات بودم، میدونم اینو. همین ترس کوچیک، یعنی ترس این که نکنه وارد یک شغلی بشید که اون شغل شما رو از آرامش در بیاره، نتونید به اون شغل برسید، نتونید از پس اون شغل بر بیاید، عملا جلوی ارتقای خودتون رو میگیرید. برای کندالینی هم همینه. ترس از ارتقا، ترس از موفقیت، تمام اینها هست. بشینید فکر کنید ببینید شما کدوم یک از این ترس ها رو دارید. ببینید آیا منطقیه یا غیر منطقیه. ببینید آیا زندگی کنونیتون ارزش داره که جلوی ارتقای خودتون رو بگیرید. خودتون انتخاب کنید. عامل دیگه رژیم غذاییه، چیزی که خیلی از شما درگیر اون هستید. عزیزان، ببینید با همین رژیم غذایی که انسان‌ها داشتن به میزان 10,000 سال، با همین رژیم غذایی انسان‌ها به این هوشمندی امروزه رسیدن. یعنی بارها و بارها ذهنشون، وجودشون تغییر کرده و ارتقا پیدا کرده. عزیزان، حالا ارتقای بعدی به این معنی نیست که ما بیایم
رژیم غذایی 10,000 ساله خودمون رو عوض کنیم. نه، کل وجودمون به این رژیم غذایی عادت کرده. مثلا پروتئین، اساس تشکیل دهنده کل بدن ما پروتئینه. دقیقاً پروتئین حیوانی، منظورم پروتئین گیاهی نیست، پروتئین حیوانی. حتی توی ژن میرید، ساختار ژن از شاخه‌هایی تشکیل شده که اونها پروتئین هستند. کل عضلاتتون پروتئینه. میشه برای بیدار کردن کندالینی حالا بیاین رژیم غذاییمون رو گیاهی کنیم. میتونید، ولی به شرطی که مثل خیلی از عزیزانی که توی کشورهای شرقی هستن بخواید برید فقط تو حالت مدیتیشن زندگی کنید، بقیه عمرتون رو تحت عنوان فقیر زندگی کنید. فقیر توی کشور هند یک مقام شامخ محسوب میشه، یعنی کسی که دنبال مادیات نیست و میشینه بقیه خورد و خوراکشو براش میارن. ما دنبال این نیستیم. ما دنبال این هستیم که تو همین زندگی اجتماعیمون رشد کنیم، قوی بشیم. تمام 5 کالبدمون باید وجود داشته باشه به نحو احسن. پایه تمام این کالبدها کالبد فیزیکی ماست. پس دنبال رژیم خاصی نباشید. البته بدن ما هم میتونه مثل یک باتلاق باشه، هم میتونه مثل یک مرداب باشه، هم میتونه مثل یک رودخونه باشه، زنده و فعال. مثلا اگر مایعات به اندازه کافی ننوشید بدنتون به یک باتلاق تبدیل میشه، چیزی که سلول ها توش راحت نمیتونن زندگی کنن. خود نورون های مغزتون رو در نظر بگیرید. نورون های مغز، سلول های خاکستری مغز در یک مایعی شناورن، مایع نخاعی. اگر آب بدنتون کم بشه، آب این قسمت هم کم میشه و کاراییشون پایین میاد. پس به اندازه کافی مایعات بنوشید. هیچ چیزی هم بهتر از خود آب خالص نیست. راجع به اثر فلوراید صحبت میکنن. عزیزان، فلوراید یا کلن عناصر هالوژنه، فلور، کلور، بروم، یود برای بدن واجبه، ولی طی این چند دهه اخیر بهداشت دهان و دندان بیشتر مورد توجه انسانان قرار گرفته. به خاطر همین بهداشت دهان و دندان انسان‌ها بسیار ترقی پیدا کرده. من نمیگم خمیر دندون استفاده نکنید. اگر میتونید، اگر ارادهشو دارید، از خمیر دندون‌های گیاهی استفاده کنید، مثل ترکیب عسل و زردچوبه، ترکیب عسل و نمک، جوش شیرین. ولی اگر واقعا نمیتونید یک برنامه داشته باشید که مرتب خمیر دندون دستساز گیاهی رو بزنید، حتما از همون خمیر دندون‌های بازار استفاده کنید. چون ممکنه من به شما پیشنهاد کنم برید خمیر دندون مثلا ترکیب نمک و عسل بزنید. شاید اصلا نتونید عسل تهیه کنید. شاید دهنتون حساسیت به نمک داشته باشه. یا اصلا حوصله نکنید هر شب این ترکیب رو مهیا کنید. پس برید برای بهداشت دهان دندان همون خمیر دندون‌های بازار رو تهیه کنید. البته سعی کنید خمیر دندونتون استاندارد بالایی داشته باشه. بسیاری از خمیر دندون‌های توی بازار به سلامت دهان و دندان شما آسیب میرسونه. پس سعی کنید بهترین خمیر دندون استفاده کنید. ولی در کل فلوراید عنصریه که تازه وارد بدن ما شده. مطمئناً با بدن ما سازگار نیست. تا بتونید از خمیر دندون‌های دستساز گیاهی استفاده کنید بهتره. به خصوص در ارتباط با رژیم غذایی حتما یادتون نره بدن نیاز به ویتامین داره. ویتامین توی پروتئین و نشاسته نیست، توی گوشت و توی برنج نیست. تمام ویتامین ها توی اینها موجود نیست. برای کسب ویتامین حتما باید از میوه‌جات و سبزیجات به وفور استفاده کنید تا میتونید حجم پروتئین های حیوانی رو کم کنید
نشاسته رو کم کنید و از میوه‌جات و سبزیجات استفاده کنید. برای سلامت بدنتون، وجودتون نیاز به ویتامین دارید و ویتامین توی میوه‌جات و سبزیجات هست. راجع به این مسئله یک ویدیو خواهم ساخت، ولی اگر بخوام بیشتر از این طولش بدم این ویدیو خیلی طولانی میشه. توی تمرینات مدیتیشنتون، تمریناتتون دنبال نشانه خاصی نباشید. عزیزان، کندالینی یا چشم سوم یک امر ناخودآگاهه، یعنی ناآگاهانه بالا میاد، بیدار میشن. اگر دنبال نشانه خاصی باشید اون میشه یک امر آگاهانه، یعنی شما میخواد یه چیزی رو صعود بدید بیاید بالا، حسش هم میکنید، بسیارم خوبه، تو تمرینات بسیار عالیه، ولی این کندالینی نیست، این تلقین ذهنی خودتونه. هنگامی که کندالینیتون فکر میکنید، حس میکنید داره بیدار میشه، باید کاملا ریلکس باشید، هیچ گونه فشار ذهنی یا روانی به خودتون نیارید، دنبال نشانه خاصی نباشید. و اما شاید مهمترین عامل مسدود کننده کندالینی ندیدن نشانه هاست. من در ویدیوهای قبلی خیلی مفصل راجع به این مطلب صحبت کردم. یه اشاره کوچیک اینجا کنم و بگذرم. بسیاری از شما عزیزان، من تو کامنت ها میخونم، علائم و نشانه های بیداری رو دارید. اگر متوجه این علائم هستی همینقدر کافیه. فقط به ناخودآگاه خودتون میفهمونید که من متوجه بیداری کندالینی هستم، متوجه بیداری چشم سوم هستم. ناخودآگاهتون به صورت خودکار این علائم رو تشدیدش میکنه، بیشتر به شما نشون میده. ناخودآگاهتون میفهمه که ذهن آگاه براش مهمه این علائم. عزیزان، این مطلب خیلی مهمه. این ویدیو بیش از حد طولانی شده، نمیخوام راجع به این بیشتر از این توضیح بدم. راجع به این به اندازه کافی صحبت کردم. به اون ویدیو لطفاً مراجعه کنید. علائم و نشانه های بیداری رو نادیده نگیرید. فقط توجه کردن به همین علائم باعث بیداری نهایی کندالینی خواهد شد.